چطوری بدون دونستن این 5 تا معیار جرأت میکنید که ارز دیجیتال معامله کنید؟ توی این ویدیو 5 تا معیار رو بهتون معرفی میکنم که قبل از بررسی اونها وارد معامله هیچ ارز دیجیتالی نباید بشید. خیلی از پروژه‌های ارزهای دیجیتال با ظاهرهای عجیب و غریب و پرزرق و برق آخرش کلاهبرداری از آب در میاد. دلیلش اینه که آدما جلبشون میشن میرن سمتشون بدون اینکه یک سری معیارهای مهم اقتصادی هر ارز دیجیتال رو بررسی نکنن. پس بیایم شروع کنیم 5 تا معیار رو یاد بگیریم که حداقل یک اطمینان خاطر خوبی اما اولیه به ما میده که اون ارز دیجیتال رو خریداری کنیم. حالا چه خودمون بهش رسیدیم از معیارهای تکنیکال یا هر چیزی، سیگنال از یکی گرفتیم، قبلش این 5 تا رو بررسی کنیم. این 5 تا چیا هستن؟ معیار اول، نسبت عرضه در گردش به عرضه کل. در واقع این نسبت به ما کمک میکنه که بفهمیم قیمت امکانش وجود داره یهو افت بکنه یا نه. اما قبلش بدونیم که تو مفهوم یعنی چی. عرضه در گردش یعنی اون میزان از اون توکن یا ارز دیجیتالی که دارن مردم معامله میکنن، در دسترسه، تو بازار معامله میشه، و عرضه کل در واقع کل این قسمت رو در بر میگیره. حالا اگه این نسبت زیر 50% باشه یعنی چی؟ یعنی مثلا 30% باشه فرض کنیم. وقتی 30% عرضه در گردش داریم نسبت به عرضه کل، یعنی 70%ش دست کساییه که قفل شده در واقع این دارایی و احتمالاً دست سرمایه‌گذارهای اولیه، فاندرهای اولیه هستش و هر آن امکان این وجود داره که با فروش اونها و عرضه کردن اونها قیمت ارز دیجیتالی که شما دارید افت ناگهانی بود و خب این ریسک بزرگی محسوب میشه. در کنارش البته یه موضوع دیگه هم هست، اینکه عرضه در گردش اگه به مرور زمان خیلی بره بالا هم یک ایرادات دیگه‌ای داره که جلوتر بهش میپردازیم. پس معیار اول شد این. اما چطوری این معیار رو ما باید بررسی بکنیم که حالا زیر 50% نباشه؟ وارد سایت کوین مارکت کپ میشید که در واقع سایت معروفیه. بعد یک ارز حالا همینطوری انتخاب میکنید، مثلا ارز سولانا رو ما انتخاب میکنیم و بعدش قسمت سمت چپ، بالا سمت چپ دقیقاً 2 تا مورد رو نوشته، هم عرضه کل هم عرضه در گردش، که با یک تقسیم ساده برای سولانا مثلا به عدد 80% میرسیم که حداقل مطمئن میشیم این ریسک رو نداره که یهو با افت ناگهانی قیمت به این دلیلی که گفتم مواجه بشیم. معیار دوم، مکانیزم کنترل تورمش. یعنی چی؟ یعنی که اون ارز دیجیتال یا توکن در طول زمان چطوری عرضه اون توکن رو داره کنترل میکنه و تا چه میزان قرار عرضه بشه. ببین هر چیز کمیابی مثل طلا با ارزش تره و هر چیزی که ازش زیاد بشه بی ارزش میشه. توی ارز دیجیتال هم دقیقاً همینه. اگه قرار باشه به طور مداوم از یک ارز دیجیتالی عرضه بشه و زیاد بشه، خب ارزشش میاد پایین، و اگه نه به مرور زمان مثلا کم بشه یا یک تعداد مشخصی داشته باشه، ارزش اون ارز دیجیتال شما در بلند مدت بیشتر میشه. حداقل یک اطمینان اولیه‌ای که گفتم رو به دست میارید. اما چطوری اینو بررسی کنیم؟ دوباره وارد سایت کوین مارکت کپ میشیم که راه اول و حرفه‌ایشه. یک ارز دیجیتال رو انتخاب میکنیم، مثلا اتریوم رو انتخاب میکنیم. زیر همون قسمت قبلی که ارز در گردش و اینها بود نوشته، معمولا وایت پیپر رو جدا نوشته، اگه ننوشته بودم مهم نیست، رو وبسایت بزنید تو وبسایتش میتونید پیدا کنید. اما اگه وایت پیپر بود مثل همین اتریوم، روش میزنیم یک صفحه‌ای باز میشه، دوباره روی در واقع قسمتی که میاد کلیک میکنیم، وارد سایت اتریوم و قسمت وایت پیپر به صورت مستقیم میشه. اینجا میتونید بخونید وایت پیپرش رو. اینجا توضیح داده که چطوری شما در واقع دارید کنترل عرضه میکنید و مکانیزم تورمتون، کنترل تورمتون چطوری هستش. وایت پیپر چیزای خیلی دیگه هم داره که حالا تو این ویدیو جاش نیست بررسی کنید. همچنین میتونید برید قسمت کوین مارکت کپ، قسمت اباتش، و اینجا معمولا این توضیحات داده شده که بعضی وقتا در واقع راجع به مکانیزم کنترل تورم اون ارز دیجیتال هم توضیح میده. راه دوم که ساده تر هستش اینه که توی گوگل خیلی راحت به فارسی یا انگلیسی سرچ بکنید، مثلا مکانیزم کنترل تورم یا مکانیزم کنترل عرضه مثلا اتریوم، هر ارزی که میخواید، به صورت مستقیم براتون بیاره. خصوصا راجع به ارزهای دیجیتالی که معروف هستن این روش احتمالاً کارتون رو به خوبی راه میندازه. اما معیار سوم، کاربرد واقعی اون ارز دیجیتال توی دنیای ارزهای دیجیتال. یعنی همیشه خودتون باید اول بپرسید این ارز دیجیتالی که اومده قرار چی کار بکنه؟ اون کاری که قرار بکنه واقعا یه مشکله یا نه یه چیز الکیه که آورده و سرگرمیه؟ اینو چطوری بفهمیم؟
باز دوباره باید با وایت پیپر یا سرچ توی گوگل یا ابات کوین مارکت کپ راحت این رو به دست بیارید. خیلی از میم کوین هایی که الان میشناسید مثل شیبا هیچ هدف مشخصی نداره، یا مثلا میم کوینی مثل دوج کوین که حالا میبینید دووم هم آورده به خاطر جامعه قوی پشتشه که دووم آورده، اما هدف مشخصی معمولا میم کوین ها ندارن و معلوم نیست میخوام به کجا برسن. پس حواستون باشه که کاربرد واقعی اون ارز دیجیتال برای در واقع کاربرد واقعی باشه و الکی نباشه. معیار بعدی یعنی معیار چهارم لیست شدن توی صرافی بزرگ مثل بایننس هستش. اگر ارز دیجیتالی توی صرافی بزرگی لیست نمیشه احتمالا اعتبار کمی داره، پروژه درست حسابی نیست، یا اینکه اصلا بازار بهش توجهی نمیکنه. به هر حال یک هشدار مهمه که اون ارز دیجیتال رو خریداری نکنید. و معیار آخر، معیار پنجم، قدرت نقشه‌بندی اون ارز دیجیتاله. یعنی چی؟ یعنی هر لحظه که شما تصمیم گرفتید اون ارز رو بفروشید بتونید بفروشید بدون اینکه مجبور باشید تخفیف بدید تا یکی بیاد ازتون بخره. به این میگن نقدینگی خوب که اگه بتونید در همون لحظه بفروشید. پس حواستون باشه ارزهایی انتخاب بکنید که نقدینگی خوبی دارن، که برای این مورد میتونیم بریم توی سایت کوین مارکت کپ، توی قسمت بالاش توی نوشته مارکتس رو میزنیم، اسکرول میکنیم به سمت راست و اینجا دقیقاً نوشته دیگه امتیاز نقشه‌بندی لیکویدیتی اسکورش هستش که اگر بالای 500 باشه معمولا عدد خوبیه، میتونید خیالتون یکم راحت باشه. اما یک راه بهتری هم هست. شما یک ارز دیجیتال رو میشناسید، قبلا معامله کردید، میبینید بازار خیلی خوبی داره و همه چیز اوکیه، امتیاز اون رو نگاه کنید، با امتیاز این ارزی که میخواید تصمیم بگیرید که بخرید یا نه چک بکنید. اگر نزدیک بودن یا حتی ارز جدید شما بالاتر بود، این معیار رو هم پاس میکنه. خب سعی کردم خیلی کوتاه 5 تا معیار مهم رو بهتون معرفی کنم که چطوری بریم مثلا به دستش بیاریم رو معرفی کنم، ولی لطفاً فراموش نکنید که این 5 تا معیار رو قبل از خرید حتما چک بکنید و بی‌گدار به آب نزنید. باور کنید خیلی‌ها هستن که پولشون یک شبه تو ارزهای دیجیتال نابود میشه، اما وقتی این 5 تا معیار پاس بشه خیالتون راحت تره. خیلی از ارزهای دیجیتال مثلا که این 5 تا معیار رو پاس میکنن، معیارهای سختگیرانه و عجیب و غریبی نیستن، پس مراقب باشید. اگه این ویدیو براتون مفید بود، برای اینکه از من حمایت کنید تا بتونم ویدیوهای بیشتری تولید بکنم، من رو سابسکرایب بکنید. حالا اگه دوست داشتید ویدیو رو هم لایک بکنید. به امید دیدار شما تو ویدیو بعد.